خودشو خار خفیف بود دست دستی این هم مادرتون پس زمان با خیلی بدبختی برو بلکه بردن دکتر حالا این روز ششمه که هستیم و پایدم تو بردیم دکتر یا کریم ای جونم خرج دوا درمونم با خودم ما هی پول مردشوری ما دارم گذاشتم پول نسخه بدین تخم پدرم نیستم خداوند در کتاب نماز می‌فرماید ای بندگان من رسیدگی به پدر و مادر اطاعت من است بیدارم نمیشه. مثلا